کپسول گایز کپسول. من تا لایکا دیگه شبیه چیز نمیان، لایکا همون قد میان، شبیه مارمزون نمیان. کپسول گایز کپسول. I'm not open this properly. See? Capsule guys. خب مالشش میده، تمومی نداره، انگار داره ماجیک میکنه. این ماجیک. من اینو بندازم بیام تا این کار میکنم شما لایک کنید. کی آره سازندش. حاجی من سیر میشم زود اگه غذام درست باشه، هالسی فود باشه. الحمدلله تمام ساغن انت شلونك زين. من خیلی مریضم برای تمیز کاری، یعنی نمیذارم کسی بشه بد تمیز کنم، همین حواسم پرت میکنم. الحمدلله. Oh, like this I should not sit. Okay, then what I should use? فدات برم من عزیزم، میدونم. Salt. Oh, it's too much. This one. همش خالی شد. نمیشه یه روز بیام غذا درست نکنم گند نزنم. من با این کوه از زردچوبه چی کار کنم بچه ها؟ کوه دقیقا. من خود چیکار کنم؟ حواس همچین غذاهایی هم میکنم دیگه. فقط شما ببینید چقدر ازش در آوردم خالص. یزید تو چی جوری ریخته این؟ نمیشه جمعش کرد. بشورم سبزی ها رو. های ویلکام. تhank you رمضان کریم. فکر من دیگه خوب باید میگم زردچوبه تو غذا باشه هیچی نمیشه دیگه. زردچوبه خیلی هندی ها استفاده میکنن، چیز خوبیه. بچه سبزی دیگه رنگش سبزی دیگه رنگش ناخونم. هیچی نشده. مگه چی شده؟ خب سردمون رو حفظ کنیم. بذار من دعوامو عوض کنم. هیچی نشده هیچی. کپسول گاز. نه دستم الان میخوام. حاجیتون دستکشم میزنه حرفه‌ای وارد عمل میشم. مثلا نور. کپسول گاز کپسول. یه وسط من این درد میگیره. ماشاءالله بشمگید. ماشاءالله اصلا خورد شد. ای درد بگیریم. خیلی حرفه‌ای میام میریم. استغفرالله.
خیلی حرفه میام گند میزنم کلا با دم و دستگاه. خب اینم اگه دم و دستگاه داشتم چیکار میکردم؟ دیروز الطاف دیروز بودی؟ بادمجونو گذاشتم تو فر بعد شب سنگ چسبید به ظرف. نیم ساعت فقط ظرفم آب خورد تا بادمجونه بلند شه ازش. اوکی هیچ اشکالی نداره. شكر حبيبي انت كمان صحة سحورك ان فطورك. اخ کپسو. اوکی 3 تا تخم مرغ گفته اضافه کنی. اول خیلی خوب آشپزی میکردم، به خدا نمیدونم چم شده. به خاطر این بچه ها اثرات روزه گرفتن های گاز باور کنید من در عفیفی بپرسید خودم آشپزی یادش دادم. خورش سبزی این چیزا رو بلد نبود خودم یادش دادم. شکرن حبیبی رفیق. ببین یادم میره من چیکار کنم. خب 2 بهم نمیاد روزه بگیرم. نه من روزه رو برای خودم دارم میگیرم، برای کسی نمیگیرم که وارد بهشتم بکنم. چرا میگن روزه بگیر؟ به خاطر اینکه دفعشم کثیف شد، به خاطر اینکه بدنت هرچی ریفرش بشه. اون چیزای خوب که نمیخورم، همه شیمیاییه. سخت توضیحش. میگن مثلا غیبت نکن، اینو نکن که ارتعاش انرژیت بره بالا. این همه فساد کردی کل سال، یه ذره بخوابه. هم نظر خورد و خوراک، هم نظر انرژی. و وزن از دست بدم. همه شوکن، حتی همسایه هم شوکن. از شما چیزی به یاد نمیگیرم که فقط زردچوبن. گفته تا جایی هم بزنید که به دستکشم ده. خب یه حالا دوباره دستکش میزنم. میگه یه جوری باید هم بزن که مثل ماست بشه. کپشو گایز. چرا لبم اینجوری شده؟ ببندم دوباره بیام. ببندم پیهام ها. نظرتونه حاجی میتونی بری دستشویی تو صورت خواهر مادرت بیاری بالا اگه سیفونه روشون نکشیده باشم. خیلی ریخت دارم. بذار ببندم بیا.